این کمپرسور 5H 120 هست. توی کمپرسورها همه کمپرسورها فرق نمیداره. حالا این کمپرسور 12 سیلندر هست. تو کمپرسورهای دیگه ما یه چیزی داریم به نام لقی محوری. الان اینجا ساعت نصب کردیم. این کمپرسور یه اکسیال کلیرنس داره که این میلنگ میتونه تو راستای محوری بازی بکنه. مهم هست که این اندازه گیری بشه. ببینید روی ساعت الان ما وقتی که بازیش میدیم میلنگ رو میتونیم این لقی رو حساب کنیم که آیا اشتباه هست، ما زیاد گرفتیم یا کم گرفتیم. این رو میتونیم محاسبه بکنیم به راحتی و ببینیم. مهم هست هنگام مونتاژ کمپرسور این کار حتما انجام بشه.